سلام به VGMAG پلاس خوش اومدید. دومین قسمت از این مجموعه آیتم ها که اختصاص پیدا میکنه به معرفی فیلم، کتاب و سریال های تلویزیونی که ما در طول هفته جای مختلف سایت بهش نمیپردازیم و VGMAG پلاس خونه اونهاست. کتابی که می‌خوایم این هفته براتون معرفی کنیم اسم جالبی هم داره. اسمش از سفر شگفت‌انگیز مرتضی که در جالباسی آیکیا گیر افتاده بود. یک مقدار اسمش طولانیه ولی بهتون قول میدم که از همین جاش مشخص داستان بامزه‌ای رو میخواد روایت کنه. نوشته رومان پورتولاس که ابوالفضل الله دادی یکی از دوستای خوب من کار ترجمهش از زبان فرانسه بر عهده داشته. انتشارات ققنوس هم وظیفه نشرش رو فکر می‌کنم بر عهده داشته، درسته؟ و سال 96 اولین بار منتشر شده. داستانی رو روایت میکنه که نکات مختلفی رو از کشورهای مثل فرانسه، بریتانیا و اسپانیا در خودش جای داده و به نکات جالبی از جمله سفر مهاجرای غیرقانونی و وضعیت کشورهای مختلف اروپا میپردازه. داستان خیلی بامزه‌ای داره ولی از طرفی میشه توش مسائلی رو پیدا کردش که شاید در قالب یه همچین داستانی فقط بشه روایتشون کردش، با توجه به اینکه وضعیت ترجمه کتاب‌های خارجی زبان تو کشورمون هم خیلی وخیمه و معمولاً ترجمه‌هایی که به دست مخاطبا میرسه کیفیت جالبی نداره. باید این نکته رو اشاره بکنم که ابوالفضل الله دادی در این زمینه واقعاً تخصص خیلی خوبی داره و تونسته یکی از روون‌ترین و بهترین ترجمه‌هایی که از این رمان میتونین گیر بیارین رو براتون آماده بکنه. پیشنهاد میکنم، خیلی بامزه است داستانش و تعداد صفحه‌اش هم اگه بخوام بهتون بگم 296 صفحه، خیلی زیاد نیستش ولی میتونه یه مدت مناسبی سرگرمتون کنه. یکی از فیلمایی که این هفته به تازگی کیفیت خوبش و کیفیت بلوریش در دسترس قرار گرفته و میتونین اونو تماشا کنین، فیلم اوشن 8، فیلمی که گری راس کارگردانیشو کرده، کارگردانی که در گذشته فیلم هانگر گیمز رو تو کارنامه خودش داشتش. خیلی از جهت بازیگرها فیلم قابل توجهیه. چهرهایی مثل کیت بلانشت، آنا هاتاوی و هلنا بونهام کارتر به اضافه ساندرا بولاک توش حضور دارن. همونطور که از نامش مشخصه ادامه برای 11، 12 و 13 یار اوشن که در گذشته چهره‌های خیلی معروف و مشهوری توش حضور پیدا کرده بودن، برخلاف سگانه اصلی که تمرکز خودش رو روی یک تیم کاملا مردونه قرار داده بودش، اینجا با یک تیم کاملا زنونه طرف هستیم و تمام ستاره ها رو از چهره‌هایی انتخاب کردن که معمولاً در کارنامه خودشون میشه نامزدی یا برنده شدن اسکار رو دیدش. از نکاتی که باید بهش اشاره بکنیم اینه که فیلم بودجه 70 میلیونی داشته و تونسته 287 میلیون توی باکس آفیس آمریکا و نقاط دیگه دنیا فروش داشته باشه. راتن تومیتوش هم 67 شده. همونطور که اگر آشنا باشیم با این سری میدونید، فیلم در ژانر سرقت یا همون هایست قرار میگیره و البته تم کمدی هم داره. فیلم قابل توجهی و پیشنهاد میکنم که این هفته تماشاش بکنید. Good afternoon, Miss Ocean. As you know, parole is a privilege. It's a mistake, but it happened. And if I were to be released, I would just want the simple life. I just want to hold down a job, make some friends, pay my bills. Even if this was possible, you'd need 20 people. 7 people. Why do you need to do this? Because it's what I'm good at. How long would it take you to make 7 pieces of jewelry? 5 or 6 hours. How long if I told you you didn't have to live with your mother anymore? इसलिए तुम्हारे पास कोई पति नहीं है. Less.
What's your name? Name Ball. What's your real name? 8 Ball. I'm gonna be really poor. What if we could make all this go away? Can I get my watch back, please? And hers as well? Sorry. It's okay. I am with my family. I told you not. I'm in your garage. Do you want me to tell you how big the job No, is? I'm out. I'll tell you how big the job is. I'll be back before you know it. Can I come with you? This is Mommy's very special work trip. In 3.5 weeks, the Met will be hosting its annual ball. And we are going to rob it. Not the ball itself. On the neck of Daphne Kluger. Valued at over $100 million. It's 150 million, actually. Revenge. It's a twofer. Do not run a job in a job. Taylor Swift? Can't we just go to this? Do we have to steal stuff? Yes. Is it genetic? Are the whole family like this? Literally. و اما سریالی که میخوایم براتون معرفی کنیم سریال بالرز سیزن 4 یا همون فصل 4 سریال بالرز که خیلی ارتباط مستقیم هم داره با ورزش و به خصوص فوتبال آمریکایی. سریالی که ستاره اصلیش دوان جانسون دراک که خیلی الان رو بورس و فیلم های متنوعی رو توی باکس آفیس میبینیم ازش. در کنار دوان جانسون میشه به از جمله بازیگراش به جان دیوید واشنگتن اشاره کرد که این اواخر با فیلم بلک کلنزمن ساخته جدید اسپایکلی تونسته خیلی برای خودش شهرت قابل توجهی دست و پا بکنه. سازنده بالرز پیتر برگ، کسی که تو کارنامه خودش میتونیم به سریال لفتوورز اشاره بکنیم، سریالی که از لحاظ امتیاز یکی از بهترین سریال‌های تاریخ تلویزیونه. در نهایت باید به این مسئله اشاره بکنیم که سریال بالرز و شبکه HBO کار ساخت و پخشش رو انجام میده و شنیده ها حاکی از اینه که فصل 5 هم سال آینده ساخته میشه و در دسترس بیننده ها قرار میگیره. Am I crazy? Are their palm trees greener than ours? They're just thirstier. This is what they all been waiting for. Yeah. This is the start of a war. Land's looking for a partner. We specialize in extreme sports. If you can ride it, I can sell you on it. This could be a global Goliath. Come on, this is not us. It's not what we do. What is your negative vibe with this place? My brother. I haven't been out here since I buried him. We're gonna make that deal. It's time to double down. There's this kid you need to check out. He's the top quarterback in the country. He's impressive. Not really looking at the kid. I'm looking at his mom. You should take that meeting. I wanted to talk to you about playing again. I'd much rather be playing ball than sitting around waiting to die. How's that for motivation? I'm gonna do whatever I want, whenever I want. Do you feel me? We pumped a lot of our own money into this company. Do you feel me? Nobody go anywhere. We're going to war. بازی که این هفته می‌خوایم براتون معرفی کنیم بازی گواکیمیلی 2، اثری که در حال حاضر برای PS4، Xbox One و PC در دسترس و نسخه اول اون سال 2013 منتشر شده بودش. بازی که کار ساختش رو استودیو درینک باکس بر عهده داشته و در حال حاضر هم میتونید روی پلتفرم‌های مختلف تجربه کنید. ژانر این اصلا بیتم آپ پلتفرمره، اما اگه بخوایم به شکل دقیق‌تر بهش نگاه بکنیم از اصول مترویدوانیا پیروی میکنه. بازی که مبارزات خیلی جذابی داره و البته این امکان هم به شما میده که شخصیت اصلی رو ارتقا بدین و قابلیت‌های بیشتری برای پشت سر گذاشتن مراحل و شکست دادن دشمن‌ها به دست بیارید. After 1,000 years, the mask of vengeance has manifested itself again. Who will protect the Mexiverse against the powers of evil? A hero with determination, who doesn't crack under pressure, with a statuesque poise of the old gods. Mariachi loco.
اینم از دومین قسمت ویجی مگ پلاس، آیتمی که به صورت هفتگی منتشر میشه و طی اون ما یک سری از کتاب‌ها، فیلم‌ها و سریال‌های تلویزیونی براتون معرفی می‌کنیم. در کنار اینها به بازی‌هایی هم می‌پردازیم که کمتر مورد توجه مخاطبا قرار می‌گیرن. امیدوارم که لذت برده باشین و تا هفته آینده خدا نگهدارتون باشه.